بسم الله الرحمن الرحیم. دعا در وقت پرداختن قرض برای قرض دهنده. الدعاء لمن اقرض عند القضاء تقول بارك الله لك في اهلك ومالك انما جزاء السلف الحمد والاداء. الله سبحانه وتعالى در اهل و خانواده ات و مالت برکت دهد. البته پاداش قرض دهنده حمد و شکر و ادای قرض او است. فایده های حدیث. فایده اول، جایز بودن قرض گرفتن به قصد برگرداندن آن، چنانه که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند هر کسی که قرض به قصد برگرداندن بگیرد الله تعالی او را در برگرداندن آن یاری خواهد کرد. فایده دوم، نصیحت رسول الله صلی الله علیه و سلم به کسی که قرض میگیرد این است که به نیکوترین راه آن را برگرداند، چنانه که فرموده اند بهترین شما کسی است که قرض را به بهترین راه برگرداند. صحیح ابن ماجه. فایده سوم، قرض حسنه دلیل به یاری و رحم کردن امت با یکدیگر است، به خلاف قرض ربوی که سبب به وجود آمدن کینه و دشمنی میگردد و زیان دنیوی و اخروی در پی دارند. فایده چهارم، جایز بودن دادن چیز اضافه بر مقدار قرض به شرط از طرف قرض دهنده شرط نباشد.